بیا اینجا ببینم. تو این کارو با سمین کردی نه؟ چرا با سمین همچین کاری کردی؟ چرا این کارو من کردی؟ ازش خوشم نمیاد. میدونین ازش متنفرم. شما همیشه اونو به من ترجیح دادید. الانم میخواید اونو عروس داداشم کنید پیش گوشم بیارید؟ شما که عمرتون تموم میشه و میمیرید، اما من تموم عمرم نمیتونم خونه داداشم پا بذارم. این غلطی رو که کردی اگه بابات بفهمه تو رو در جا میکشتت. هیچ وقت. اون منو کمک میکنه، همونطور که شما کمکم من کردید. کمک نکردم. اونجا دارن در موردش دستشون به من نمیرسه. آرومتر بگو. با توجه به همه مدارک و شواهد شما حاله رو مجرم کردید و تمام. قسم میخورم گاهی وقتا خیلی دلم براش میسوزه، اما دلم برای خودم هم میسوزه. همه نقشه هم نابود میشه. اما سمین در رفت. شهناز